زندگی بار گرانی است که بر پشت پریشانی توست. کار آسانی نیست نان در آوردن و غم خوردن و عاشق بودن. پدرم، کمرم از غم سنگین نگاهت خم باد. فرق نمیکنه چطور بودنش، دور یا نزدیک بودنش، پیر یا جوان بودنش، خندان و اخمو بودنش. همین که هست دلگرمی من را کافی است. صدای گام‌های پدر به من آرامش می‌دهد، حتی زمانی که با صدای عصایش همخوانی می‌کند. دوستت دارم ای مهربان پرصلابت پدر. فخر منی من به فدایت گوهرم ای پدر. مظهر بر صبر و وفا ای پدرم ای پدر. پیر شدی باز کشی تو پناهم شدی. گر تو نباشی به خدا در خطرم ای پدر. شاد شوی شاد شوم، خنده کنی خنده کنم. با غم و اندوه تو من خون جگرم ای پدرم. پیر فداکار جفا دیده چو بینم به خدا، چهره زیبای تو آید نظرم ای پدر. برای تو میخونم، برای تو که نگاهت ساده است، مثل حال و هوای کودکانه دیروز. نگاه که میکنی عکاس میشم، قاب میگیرم نگاهت را میان خیال روشن فرداهایم. جاودانه باد غرور نگاهی که پرشورترین غزل هستی من است. دلت دریاست بیکران و آرام. تبریک به کسی که نمیدونم از بزرگیش بگم یا از مردونگیش، از سخاوتش بگم یا از سکوت و مهربونیش. خیلی سخته گفتن از پدر، خیلی. پدرم تاج سرم ای ریشه درخت زندگان. روزت مبارک. پدرم سوگند به زیبایی چشمانت و به ریزش همیشگی اشک‌هایم که من حتی به خیال با تو بودن هم قانعم. خیالت را از من نگیر که خیالت مهربان ترین تصویر دنیاست. عزیزان دلم، قدر داشتهاتون رو بدونید. اونایی که پدراشون هنوز در قید حیاته، اونایی که پدراشون هنوز سایش بالای سرشونه، تا اون جایی که میتونید غلامیشونو کنید، تا اون جایی که میتونید کنیزیشونو کنید. این بیت حافظ مختص این کاره. بر آستان جانان گر سر توان نهادن، گل بانگ سربلندی بر آسمان توان زد. اگه بتونیم دلاشیم، خمشیم، دستشونو ببوسیم، با افتخار تو دنیا سرمونو میگیریم بالا. چی بهتر از این؟
برای اون پدرایی هم که دیگه تو جمعمون نیستن امشب یه آمرزشی از خدا میطلبیم. این شعر پروین اعتصامی هم تقدیم میکنیم به همه اونایی که پدراشون از دست دادن. پدران تیشه که بر خاک تو زد دست اجل، تیشه‌ای بود که شد باعث ویرانی من. یوسفت نام نهادند و به گرگت دادند، مرگ گرگ تو شده یوسف کنعانی من. مه گردون ادب بودی و در خاک شد، خاک زندان تو گشت ای مه زندانی من. از ندانستن من دزد قضا آگه بود، چون تو را برد بخندید به نادانی. آن که در زیر زمین داد سر و سامانت، کاش میخورد غم بی سر سامانی. بازم تأکید میکنم قدر داشتهاتون رو بدونید، یه روزی میاد که فقط حسرت براتون. ارادتمند شما، سعید بورندی.